ببین رحیم، خودت بهم گفتی که کمکت کنم جانانو فراموش کنی، اما خودت باید اولین قدمو برداری. من الان نمیتونم بهت کمک کنم. نمیدونم چی کار کنم. انقدر دوستش دارم که نمیذاره فراموشش کنم. باشه، یه قولی بده. چه قولی؟ دیگه هیچ وقت در مورد جانان حرف نمیزنی و اگه حرفمو گوش کنی میتونی توی 1 ماه جانانو فراموش کنی. عشق نمانا درد نجانے عشق نمانا درد نجانے. خب بیا یه کاری کنیم. از امروز میریم باشگاه. هر روز با هم شام میخوریم و فیلمم میبینیم. فایدهش چیه؟ انجام اینجور کارا ذهنتو باز میکنه. با آدمای مختلف آشنا میشی و جانانو فراموش میکنی. منم مطمئنم که بهترین راه همینه. रूह में लगे हैं कांटे आँख में अंधेरे मेरे हाथ ही ना आए ख्वाब थे जो मेरे पास पास रह कर तन्हाई पूछती है मिली क्यों ये जुदाई रोक रोक जिन्हें अपनी सुनाई क्या करेंगे इन्हें समझ ना आई چرا آقا اظهار جوابمو نمیده؟